و اما در رابطه با گروه های شبه نظامی وابسته به جمهوری اسلامی و در زیر ذره بین امشب، چه گروهی به مواضع آمریکا در عراق و سوریه حمله میکنه؟ مقاومت اسلامی عراق چیه و از چند گروه تشکیل شده؟ دلیل سپاه قدس برای گرد آوردن همه گروه ها زیر یک چتر چیه؟ امشب گروه مقاومت اسلامی عراق رو زیر ذره بین میبریم. درست پس از حملات ایالات متحده به 85 هدف در عراق و سوریه، حمله به پایگاه آمریکایی از سر گرفته شد. 14 بهمن حمله‌ای که خسارت و تلفاتی نداشت و 15 بهمن حمله پهپادی به مقر اسکان نیروهای دموکراتیک سوریه در پایگاه ائتلافی آمریکا و این نیروها. مسئولیت هر دو رو مقاومت اسلامی عراق به عهده گرفت که شاید عنوانشون رو زیر ویدئوهای حملاتشون دیده باشید. معمولاً به عربی نوشته اعلام الحرب، یعنی رسانه جنگ، و زیرش هم نوشته مقاومت اسلامی عراق. اما گروه مقاومت اسلامی عراق کیان؟ این نام یک عنوان کلیه برای نشون دادن اتحاد میان گروه‌های مسلح مورد حمایت جمهوری اسلامی تحت فرماندهی سپاه قدس. از این 4 گروه شبه نظامی به عنوان نیروهای نام برده میشه که به احتمال زیاد زیر چتر این نام گرد هم اومدن: کتایب حزب الله، اصحاب اهل حق، جنبش مقاومت اسلامی نجبا و کتایب سیدالشهدا. البته احتمالاً محدود به این 4 گروه هم نباشند. هر 4 گروه بخشی از 8 شعبی هستند. 8 شعبی یا بسیج مردمی عراق به بیش از 10 گروه مسلح عمدتاً شیعه عراق اطلاق میشه که از سال 2014 با هدف مبارزه علیه داعش سازماندهی شدند. وجود گروه شیعه 8 شعبی به گفته رهبرش فال حلفیاض، مدیون قاسم سلیمانی و ابو مهدی المهندسه. بنا به اعلام رسانه‌های جمهوری اسلامی، پسر فیاض مشغول تحصیل در ایرانه و رابط پدرش با جمهوری اسلامیه. یه بقیه گروه مقاومی توی منطقه هستن؟ خب این بله، این قبل از شهید سلیمانی هم بود. یه بقیه جبهه به وجود میاد، ما اینو میخواستیم همیشه. ریشه تشکیل 8 شعبی به اوایل سال 60 برمیگرده، زمانی که محسن عراقی شاخه نظامی حزب مجلس اعلای عراق اعلای انقلاب اسلامی عراق به نام سپاه بدر رو تشکیل داد. عراقی همون کسیه که سال 73 به دستور علی خامنه‌ای به انگلستان رفت و مرکز اسلامی لندن رو هم تأسیس کرد. سپاه بدر پس از سقوط صدام یکی از هسته‌های اصلی تشکیل دهنده 8 شعبی شد و حالا 8 شعبی با 230,000 نیروی نظامی رسمی بخشی از ارتش عراق محسوب میشه و امسال به لطف نمایندگان متمایل به جمهوری اسلامی در مجلس عراق بودجه دریافتیش 33% هم افزایش داشته. در واقع دست کم بخشی از هزینه های گروه مقاومت اسلامی عراق که پایگاه ها و نیروهای آمریکایی رو هدف قرار میدن از دولت عراق تامین میشه. پس از آغاز جنگ اسرائیل و حماس، گروه مقاومت اسلامی عراق در واکنش به این جنگ اعلام موجودیت کرد و مسئولیت حمله به نیروهای ائتلافی به رهبری آمریکا در پایگاه الحریر رو به عهده گرفت. فردای همون روز اکانت تلگرامی با نام اعلام الحربی شروع به کار کرد تا گزارش حمله به پایگاه‌ها و مواضع آمریکا را منتشر کند. هرچند مجموعه گروه‌های مقاومت اسلامی عراق اکثریت حملاتشون متوجه پایگاه‌های نظامی آمریکا در عراق و سوریه بوده، اما باید گفت دیگر پایگاه‌های نظامی آمریکا هم در تیررسشون. حمله پهپادی به دکل 22 در شمال اردن که منجر به کشته شدن 3 سرباز آمریکایی شد از جمله همین حملات. اما چرا گروه مقاومت اسلامی که متشکل از چندین گروه از یک عنوان مشترک استفاده می‌کنند؟ یکی پنهان کردن نام گروه اصلی و در نتیجه تا حد ممکن اجتناب از پاسخگویی. دوم، نشانه‌ای از اتحاد علیه آمریکا که با وجود رقابت‌های داخلی. و سوم، تمام گروه‌ها تحت نظر یک فرمانده هستند که
به گزارش اندیشکده واشنگتن فرماندهی حملات به عهده سپاه قدس. گروه نیروی مقاومت عراق تا اینجای کار بیش از 180 حمله به مواضع آمریکا در عراق و سوریه و همچنین حملاتی به خاک اسرائیل انجام داده. این نمودار برگرفته از ردیابی‌ها و بررسی گزارش کانال گروه‌های مقاومت اسلامی عراق در مؤسسه واشنگتن. بسیاری از این حملات دفع شدن، به هدف نخوردن یا خسارتی در پی نداشتن. هدف قایی جمهوری اسلامی و همچنین بسیاری از گروه‌های نظامی وابسته به اون خارج کردن نیروهای آمریکایی از منطقه است و با توجه به نفوذ ایران در سوریه و عراق، تمرکز حملات سپاه و نیروهای وابسته به اون بر این دو کشور. جمهوری اسلامی با استفاده از گروه‌های شبه نظامیش در لبنان، عراق، سوریه و یمن، هزینه جنگ رو روزانه نه تنها برای اسرائیل و آمریکا، بلکه برای اقتصاد جهان هم بالاتر می‌بره. بی‌ثبات‌سازی برای تثبیت جمهوری اسلامی و نفوذش در خاورمیانه.